یادداشت تفاهم برگزاری گفتگوهای اقتصادی بین دوحه و واشنگتن امروز به امضای جان کری وزیر خارجه آمریکا و همتای قطری خود خالد العتیه در ساختمان وزارت خارجه ایالات متحده رسید. در این مراسم جک لو وزیر خزانه داری آمریکا و شریف العمادی وزیر اقتصاد قطر و عبدالله بن سعود رئیس صندوق سرمایه گذاری این کشور و حوزه خلیج فارس نیز حضور داشتند. پیش از امضای یادداشت تفاهم بین دو کشور، تونی بلینکن معاون آقای کری با اهمیت خواندن روابط امنیتی بین دو کشور گفت که پیوندهای اقتصادی مکمل خوبی برای گسترش روابط همه جانبه بین دو کشور است. این مقام آمریکایی بار دیگر به پایبندی کشورش به دفاع از همپیمانان آمریکا در منطقه خاورمیانه اشاره کرد. امروز یادداشت تفاهمی بین دو کشور به امضا خواهد رسید که به موجب آن گفتگوهای اقتصادی و سرمایه‌گذاری بین دو کشور با هدف تعمیق زمینه‌های مختلف همکاری اقتصادی به صورت سالانه انجام خواهد گرفت. آمریکا نقش سیاسی قطر را فراتر از نقش منطقه‌ای آن می‌داند و این کشور را کشوری با نفوذ در منطقه و منبع سرمایه‌گذاری تلقی می‌کند. به گفته آقای بلینکن، 6 دانشگاه معتبر آمریکا در قطر شعباتی دایر کردند که نشانگر توسعه روابط بین دو کشور در دیگر زمینه‌هاست. آقای بلینکن از سرمایه‌گذاری 35 میلیارد دلاری قطر در آمریکا نیز قدردانی کرد. در این جلسه محمد الکواری سفیر امیرنشین قطر در واشنگتن روابط سیاسی دو کشور را ژرف دانست. پس از امضای قرارداد بازرگانی بین دو کشور در سال 2004، رشد روابط تجاری بین دو کشور به صورت تصاعدی رشد کرده و در سال گذشته به حدود 7 میلیارد دلار رسید. قطر شریک بازرگانی مطمئنی برای آمریکا در منطقه است. قطر از اعضای کشورهای شورای همکاری خلیج فارس است. این کشور دیدگاه مشابهی با آمریکا در زمینه بحران سوریه دارد. هر دو کشور خواهان برکناری بشار اسد از حکومت هستند. دوحه یکی از کشورهای ائتلاف بین‌المللی به رهبری آمریکا در مبارزه با گروه افراطی داعش است. فرهاد پولادی، صدای آمریکا.